سلام، شما بیننده دومین گزارش ما از بغلان هستین. یک بار دیگر عرض تسلیت بر خانواده‌ای که شهید دادن، خانواده‌ای که زخمی دارن، شفای عاجل خواهان هستم از بارگاه ایزد متعال. در پهلویش تشکری میکنم از پیام هایی که برای ما ارسال کردین، چه شخصی و چه در پایین ویدیو با ما شریک ساختین. من میدانم که شما با دیدن گزارش اول ما که از ولسوالی برکه بود، قریه فلول، ناراحت شدین و این به این معناست که ما و شما یکی دیگه ما را دوست داریم. به این معناست که ما و شما از یک ملک هستیم، از یک سرزمین هستیم. به اون لحاظ ما پیام‌های شما را یادآوری کردم. همه ما و شما متاثر هستیم، همه ما و شما جگرخون هستیم. یک بار دیگه میگم آمدن ما به ولایت بغلان فقط همی که در کنار مردم ما باشیم. سخت خدا شرمنده میدانیم از این که از دست ما کار ساخته نیست. از مرکز ولایت بغلان که پل خمری است آمدیم به قریه کرکر. 15 کیلومتر، 10 الی 15 کیلومتر فاصله داره از مرکز ولایت پل خمری. در اینجا هم در کنار چندین ولسوالی و چندین قریه را که در سیلاب‌های پی در پی تخریب داشت، تخریب کرد، قریه کرکر همچنان خسارات مالی و جانی داشته. اما من دعا میکنم که شهید کمتر بوده باشه و هر زمانی که من میرم پرسان میکنم دست و پای میلرزه تا بسیار متاثر میشم به خاطر از اینکه ای کاش همتون نمیشد. یک تعداد میگه که خانه من میبرد، فامیل من نمیبرد. یک تعداد یعنی در هر حالتش قضاوت کردن و ای گپا را گفتن اصلا هیچ یعنی بسیار توانایی میخواه. گپای ما زیاد نشه. این قریه کرکر است، این قسمت ها خانه ها را زیاد تخریب کرده. من در این گزارش میرم دانه دانه میبینم. بازم تکرار میکنم هدف ما این است که 1% خیر ما از برکت این گزارش برسه و که اینمی وقتش از دیگه آمدیم گزارش بسازیم که همه ما شما دست به دست هم بتیم تا برای مردم یک چیز شوه، به خاطر که دار و ندارشانه از دست دادن. اینی قسمت که شما میبینین باش که لالاگه کم بیا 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 نترس بیا در پولیم استاد شو. در اولم امی جان اشاره کرد گفت لالا اینجا است، ما متوجه نشدم. بر صورت اینی قسمت که شما میبینین یکمک پیشتر بیا کوههای یا کوی نهرین بگویم، خدا کنه من اشتباه نکنم، من چون بار اول از به این منطقه آمدیم به بغلان. کوی نهرین اون قسمت اون کوره که میبینین و سیل که میایه از اموجه پایین میشه اما تو در دریا و مستقیم به قریه کرکر و اینجا هر چیزی که در بغل برابر میشه که خود میبره. این طرف هم پل چی میشه؟ پل مادن. پل مادن میگن نه؟ امی قسمته که ما از پل مادن مستقیم وصل شدیم به این قریه. میفهم که در این روزا گزارش‌های ما از بغلان شما را خیلی ناراحت میسازه، اما ناگزیر هستیم بازم گپای ما تکراری نشه. خانه و روز روزگارشان با یک دفعی هم تا آمد برد سیل. در کارخانه ما کل چیزا ما برد، اما را کلش برده. 7 نفر بودیم، ما جمله 7 نفر، ما دیگه فعلا یک بچه که مانده و خودم ماندیم. این اندازه او تا اینی قسمت بوده دیگه، او یا سیل دیگه اردو پایت اوگار شده. شفا عاجل برات میخوایم. تا بال هیچ ارگان بخشی حادثه و حوادث و شاروالی ها به داد ما نرسیده.
مقصد هیچ کس به درد ما نخورده تا ولی بچه‌ها بسیار بی‌تربیت است کاکا. چرا؟ آن چرا بی تربیت؟ چطور مثلا این خانه قدر نزدیک دریا آباد شده؟ مشکل خود سر تا سر است. دو چیز آدمی را کشد به زور، یکی آب و دانه، یکی خاک گور. شما یک جای خود قومت یک دوی خیر دمان بکن کاکا جان. یک دوای خیر میگه دمام بو کمیل آقا می. تو خوب هستی؟ ها؟ نام خدا. این دخترکا چقدر قندل باجرت هستن ها؟ شما بیا اینجا که دقیقه قصه کنیم خب؟ بیا این ما هم بشینیم باید. اینجا در پالی ما بیاین دیگه اینجا. اینجا بیاین کم پیشتر اینجا. نامک چیست؟ رخشانه. آفرین. نام خودت؟ زلیخا. نام خودت؟ ستایش. ستایش جان. شما بیاین دیگه در پالی نه؟ آفرین. نام خدا. اقد دخترای بسیار با جرأت، دخترای بسیار با حجاب. خوش آمدید. دقیقه گفتم که چون قصه بکنم. خب امرای اینمی گپ میزنم چون کلان کلشان است. باز بعد از او فکر میکنم که با ما یک چیز توفام دارن. خب از شما شکر خود کلتان جور هستین. از خانه کی در سیل خرابی کرده؟ خانهش نه. چی خرابی کرده؟ خانه ما خراب کرده بیخی یک خانه ما گیر مونده دیگه کلش خراب شده. کلش خراب شده؟ ای چیزی نمونده؟ کلش برده؟ نه برده خراب کرده. خانه شیشته. خب خانه شیشته. تشویش نکنی هیچ دقیقش نباشی خب؟ آفرین. خب از شما؟ از ما کارخانه ما رو چپه کرد که دیوال ما در کارخانه ما کل چیزا ما رو برد اما را کلش برده. خانه ما هم درس کرده گو هم چپه میشه. نمیشه چپه انشالله. توکل به خدا. او روز سیل خودت در خانه بودی؟ نه ما رفت سر بلندی بالا. خب در کدام بالا؟ سر بلندی در سر شوش رفتیم. خب از این پیش دریا طرف بلندی ها؟ از شما؟ خانه ما غرش در ریاوریش. وی جان خیره این سیل و چیزای گپ عادی از دقیقش نباشین خب؟ خانه از یار چیز نشده. خب نشده؟ خب شکر که نشده دیگه خیر باشه. این چیزا که هست یک گپ بسیار عادی است و خداوند ما شما را پیدا کرده و ات گپا که میشه نباید جگرخون شی. صحیح؟ قبول است؟ این حال به ما توفه چی دارین؟ کی به ما چی میخوانه؟ من میخوانم. خودت میخوانی؟ بخوان. چی را میخوانی؟ ای پسر زرنگم. آفرین بخوان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. ای پسر زرنگم دخترک قشنگم کودک مهربانم مرغک خوش زبانم به من بگو کی هستی تو کی را میپرستی من بنده خدایم همیشه در دعایم علم اراده دارم من از بدی بیزارم الله را میپرستم فهمیدی من کی هستم. آفرین. نام خدا بسیار خوبش خواندین. این حال من شما را یک دانه پیسام میدم. صحیح؟ به خاطر از اینکه شما درس خوان هستین. من می کسایی که درس خوان باشه باز بسیار دوستشان دارم. خب صحیح است؟ اینی را بگیرین باز در بینتان تقسیم کنین. خب آفرین. باز برین دیگه رو تقسیم کنین. صحیح است؟ برین دیگه خداحافظتان. دنیای از یک دنیای بسیار خوب است و اینا را باید انگیزه بدیم. من میفهم شما میفهمین که کل ما و شما به خاطر چی جگرخون هستیم، اما باید در فضای ازیا همون رقم خودشان هستن همون رقم باشیم و کوشش بکنیم که موضوعات از ذهنشون دور بسازیم که تشویش نکنن.
میفهم، درک میکنم سوزن هم نمانده باش. و میفهمین. من زمانی که من در راه کابل بودم می طرف می آمدم، در راه میگفتم که امی مردم ما که اینقدر غم و درد دیدن، اعضای خانوادهشان از دست دادن، خانه و روز و روزگارشان با یک دفعه آمد برد سیل. امی ما چطور بتانم جرأت داشته باشم که از یا ما گپ بزنم، حداقل همون 4 تا گپ که در دلشان است، همون درد کس و نمر خالی کنن، با چیزی کسایی که گزارش ما رو میبینه اونها دست به کار شون، کمک بکنن. ولی باور بکن در راه با خود اینمی گپا میگفت. خیلی ببینی خیلی دردآور است دیگه. اینا سعی که همه چیز از دست داده، هیچ چیز برش نمانده، هیچ زندگی نمانده دیگه. یک بچه‌اش باقی مانده، بس خلاص. از امیل لالاس. بله همین خسرورم میشه. خسرورت میشه. خیر باشه. بیا اول آغوش بگیریم. ما خدا کنه غم آخر باشه. من یک چیز را میگم که کدام کسی دیگه نیست که از یخنش بگیریم. نه کتش جنگ بکنیم. با من نامت بگو. نام جاوید است. جاوید جان. بله. چقدر وقت دمی کار زندگی میکردی؟ دمی وقت اینجا 2 ماه میشه اینجا زندگی میکنم. 2 ماه میشه زندگی. 2 ماه بله. پیش از داشت کوتی میشتم اینجا کرایه میدادم ما 3000 افغانی. بازارم در اونجا نرسید، در کرایه از او بسیار زیاد بود، به خاطر که ما روز 2 ساعت په کارگر بودم، او را پورا نمیکرد. 2 ماه میشد با ما فامیل خود گرفته آمدم اینجا ما 1000 په کرایه گرفتیم خانه را. ما 1000. بله. اوجا چند بود؟ اوجا 3000. نمیشد پورا. پورا نمیشد. 200 که ما ماش کار میکردم روزانه پورا نمیکرد. دیگه پورا نمیکرد، روزانه 100 په کرایه خانه میشد، 100 پیش برام میموند که 100 پر ما هیچ چیزی کردن نمیتونستم در خانه. باز اینجا ما 1000 کرایه گرفتم، 40 پام کرایه میدادم، 500 هم کرایه میدادم. تعداد فامیلتون چقدر؟ تعداد فامیل ما دیگه فعلا ما 7 نفر بودیم. 7 نفر بودیم، از جمله 7 نفر ما دیگه فعلا یک بچه که مونده و خودم ماندیم. دو دختر که 2 تا بچه خانم ما سیلاب آمده برده. او هم سیلابی نبوده که کم بوده باشه که تعداد سنگای را آورده که سنگای از 43 و 53 زیادتر است. خانه را هم یک خانه را برده و یک دانه دالیز، یک تشناب و یک حمام و آشپزخانه را کلش. اینمیجا که این خانه اینمیجا بوده دیگه. این موقعیت خانه بوده. اینجا یک دانه آشپز تشناب بوده، حمامش بود. بعد رفت این چیزا اینجا بوده. دیگه نمی واقع سر ما آمده دیگه. جل جلاله شاهدی از حق آمد. وقت نماز پیشین است. نماز هم بخوانیم، دعا بکنیم که غم آخر باشه. با پاس آذان بر یک دقیقه نباید گپ بزنیم. سخت است که 7 نفر تعداد فامیلت باشه، با یک بارگی خانمت همراه 4 تا اولادت از این دنیا بره و خودت همراه یک بچه هکت بانی. اما تو یک چیز است. باز پیدا کردین اونا را یا که تا فعلا هم گم است؟ جسدار هم روز اول که سیل برده بوده که ساعت 2 بجه سیل آمده بوده، الا تا ساعت 3 بجه 3 بجه 4 بجه سیل آمده رایی بوده. باز ما ایره شو همین امارت اسلامی با کمک امارت اسلامی خودم ما رفتیم پرسپال کردیم، پیدا کردیم. 3 دانش شو پیدا کردیم، شفاخانه آوردیم را 3 تا شفاخانه آوردیم اونجا ماندیمش برای صبح شده. باز یک دان دختر که 3 ماه بوده که او شیرخور بوده، او را پیدا کردیم. 3 ماه بود؟ بله 3 ماه بوده که شیرخور بوده. وقتی که او را برده بودم مادرش را اثر خود بالا گرفته بودیم، ما بین کل مردم دیده بودم. باز او را 4 تا را دفن کردیم. با صبحش باز یکی دیگه رفتیم از دروازه طرف بغلان پیشتر اونجا پیدا کرده بودنش. باز رو آوردیم با صبحش او را دفن خاک کردیم. یعنی از قریه کرکر در بغلان برده بود؟ بله. چقدر راه گرداو این برده بودش تا منطقه گرداو میگه برده بود. این دختره کزیرا باز اونجا در شفاخانه بغلان آورده بودن. بیا که خانه را ببینیم و حالا چیزی که رضای الله بوده.
یک بچه که دیگه باز چطور از این جمع مانده از اینجا زده او سیده او درختها خود قایم گرفته. اونجا درخت است یک چند تا درختها از یک زده دموری از این مادرش کلش برده. دو تا بچه ما یک تا بچه ما 6 ساله بوده یا 6 ساله بوده، دیگه این بچه‌م که 11 ساله است. بازی دو داره یک دو یا از اینجا کشیده. وقتی کشیده اونجا یک دون درخت ناجوسته. دو درخت ناجو هر دوی از یا محکم گرفتن خدا. برای که گادر اثر دو بچه‌م خورده بوده. درخت ناجو اون طرف است. خب این دو قسمت برده دیگه. معلوم میشون و سبز میزنه اون دو. دیگه بازی که اونجا برده او بچه که ما از اون درخت محکم گرفت، درخت ناجو و دیگه هم محکم گرفته. و دیگه که باز مادر که زدم اینجا خطا داده بود رفته بود. دیگهش خطا خورده بود. دست از گفت دست ما خطا خورد ما رفت بود درخت خود قایم گرفتم. تا اونجا سیلاب هم برده بودش. بعدا اونجا قایم گرفته بود درخت برآمده بود. درخت برآمده بود که دوستا آمد آب کم شده و دیگه او رو نجات داد. این داغ آب میبینی این در کجاست؟ این اندازه او تا این قسمت بوده دیگه او یا سیل دیگه. سیل زیاد بوده که کلکین هاشی میشه زاره. از امی خانه کشیده بود 4 تا اولاد از اینجا تا یک فرش هم نمانده. همه ایش کشیده. خیلی گرنگ. اینجا یک میز بود او را کشیده. یک دانه تلویزیون های سابقه گرنگ بود. اونوار هیچ چیز نمانده. از امی خانه غیر خواب عکس و بغل دیول اونو مانده. بس دیگه هیچ چیزای شیشه‌اش هم می‌بینید شکستانده. هیچ چیز نمانده. شیشه و سیار شما تصویرش می‌بینید که هیچ چیز نمانده. با من بگو که تا به حال کمک کی کرده؟ کتابال کسی که ما کمک نکرده. نقدی نشده. نقدی نشده. خوراک چیز آمده. خوراک یک دین روز میشه یک نفر ما خوراک را چه کنم دستر خود دیم یک دانه کمپل و لگت یک دانه خیمه. خداوند اولادای ما را گرفته بود برای ما داده بود پس گرفته. دو یک دانه کمپل خورو یک دانه کمپل یک دانه خیمه و بعد چیزای دیگه برای ما کدام درد ما دوا کردن نمیتونه. حتی آدم یک محله ما سر ما چیزا نمیشه. فقط در یک کلمه بگو چه باید شوه که امیال گزارش شما را کلگی میبینه دست به کار شوه. فقط همین دولت هم کسایی که تجار است، کسایی که قدرت توانشان پور است باید کدینمی ما کدیم کسایی که سیلاب زده کسایی که شهید داره اینمیجا بیاید اگر هیچ کدایی نمیتونن امروزشان یک غمشریکی بکنن. بخیر باشی خدا کمت نکنه. سلامت زنده باشی با عزت باشی خدا کمت نکنه. خواهشان عذرن که برای مردم ما کمک بکنیم. این حال کمره ما روشن شد. پیشتر گپای تا شنیدم درک میکنم که بسیار مشکل است، سخت است. با ما اول نام تا بگو و شفا جلبرت میخواهیم که اینی پایه که تا موگار شده هر دو پای تا موگار شده. شفا جلبرت میخواهیم. زنده باش بخیر باش. نام من نور احمد است، یکی از متضررین شهرک کرکر که فعلا نمیجا روبروی کامرتان استاد است. قربان سرت شوم. روزی که سیل آمد میجه بودی؟ بله روزی که سیل آمد ساعتای 2:30 3 بجه بود. دمیجه بودیم که ناگهانی سیل آمد و به می وضعیت و آفات ما را رساند. دمیجه چه خانه تخریب شده باشه؟ خانه تخریبی کلی کی است یک 50-60 خانه است که کاملا از بین رفته. کاملا که این خانه کلش درس کرده و 6 تا و خراب شده و یک تعداد که خودتان مشاهده کردین و دیدین او را فامیلش برده. دیگه تو خرابی ها هست فعلا. این خانه از خودت است؟ بله این خانه از خودم است. این خانه پخته است؟ نه اما تو یک سنگکاری است و هم توان انگاف شام نبوده که رو انگاف کنیم و فعلا هر طرفش که او رفته 6 تا و پرانش از بین رفته دیگه کاملا از استفاده برآمده. خب خیر باشد. این خب این پاچایی است. بسیار مردم ها میرم نداره. بیا شکر است. به هر حالت شکر. به هر حالت شکر است. پیشتر گفتی که یگان چیز میگم. این حالت خودت تو کمره. ما در قدم اول از شما سپاسگزاری میکنم که وظیفه ماست. از هر جایی که آمدین به داد ما رسیدین دیگه صدای ما را پخش و نشر میکنین. در قدم دوم از ولایت بغلان تا بال هیچ ارگان بخشی حادثه و حوادث و شاروالی ها
به داد ما نرسیده که یک سیلبر اینی سیلبر اگر ببینید که سیلبر ما کاملا سر این خانه سوار است، هیچ کسی نرسیده پرسان ما رو نکرده که اصلا شما را چی شده. آمده چند تا مؤسسه خیری فهمیدی شخصی ها یا یک وزیر رئیس امی چی میگه که آمده بود مهاجرین آمده بود یک دو دانه کمپل به مردم داده و بس خلاص دیگه هیچ از ولایت کسی به داد ما نرسیده که اصلا شما را چی شده. یعنی وضعیت سیل بردی ماست که فعلا این بعد پیشینی میگن سیل باز میایه کلگی اشتک پشتک زن کلگی فعلا در شوک است که فهمیدیم ما چطور کنیم کجا بریم و هرچی که دادم میزنیم صدای ما را هیچ کس نمیشنوه. ما چی بگویم؟ ما میگم که منتظر چی هستیم دیگه. وقتی که به اینمی حال روز مردم ما هستن ما نمیفهمیم که ما منتظر چی هستیم که باز او وقت ما دست به کار شیم. امیال که نشه دیگه خب باز بعد از یک شب به دردم نمیخوره. به درد نمیخوره. این حال خواهش ما از امارت اسلامی افغانستان که جناب ملا برادر دین عزیز آمده بود توجهش سر فشار سر والی بته سر مربوطینش بته که بیاید توجه بکنه که به داد ما برسه. امیال ما زیر فعلا شوک سیل هستیم. یعنی بعد پیشین اینترنت هوا بارانی گفته کل کامل ما در ترس هستیم. هیچ کس به داد ما نرسیده. ما خواهش ما در قدم اول امی است که بیاین به داد ما برسن، سیل برای ما رو جور بکنن. دیگه همه گپ ما رو رسیدگی بکنن. هیچ کس نامده. تنها مؤسسات خیریه مثل خودتان واری چند تا دوستایی که آمده یگان لقمه نانی که اون خودتان میبینین هر طرف یعنی مشتک پشتک در روی سنگا میخوره و بس دیگه هیچ چیزی به ما مردم نیست فعلا. خدا خیر نصیبت بکنه. به من نگفتی که در روز سیل پای که توگار شد یا بعد از او در موج دوم روز سیل داخل سیل بند موندیم باز بالاخره ما را زدیم به این وضعیت رسان شد. زیاد توگار نشده قابل تشویش نیست. شده بود باز فعلا همین یک چند تا دکترها یک تیم آمدن باز وا پاسمان کردن دیگه فعلا هم تراست کرد. برو شکر که قلم قرار گشته میکنی. فعلا هم تراست. بخیر باشی. در خانه معلوم میشه که تا اونو قسمت ها آمده. کل خانه فرش و ظرف این فرش و ظرف کلش ها برده دیگه کاملا این چیز دیگه نماندگی است. خانه کلش فعلا از این کاوس تا کلش خانه بوندی دیگه خراب شده از بین رفت دیگه قابل استفاده دیگه نیست دیگه. همین دمی زندگی آدم هیچ چیزی را پیش بینی کردن نمیتونه. نیست. کی میفهمید که مثلا این خانه سالون هم است؟ همون تو یک میمانخانه میمانخانه که این الماری تا این اندازش ببینین تا این قسمت ها سیل بوده دیگه معلوم میشه که تا این قسمت دی خانه بوده که باز پس کشیدین میره همین چیزی فرش و ظرف و لوازمی که بود از همه چیز او یک آشپزخانه داشتیم دیگه چیزی خوردنی و البسه و همه چیز ما رو کامل باز از شما کسر سیل نبود. اشتکار سر بام کشیدیم دمیجه همون روز سیل اشتکار سر بام کشیدیم دیگه چیغ و پیغ بغلات بود که حضرت بالا در اون حالت دیگه کسی به کمک تا نامید؟ نه کس به کمک ما نامده. فقط اینمی چند رسانه ها که یعنی خودتون آمدین دولتی است یگان مؤسسات خیریه آمده که یگان مواد یک سیر برنج و یگان نان گرم میارن به مردم میتن دیگه اونمون جناب وزیر صاحب مهاجرین امرای رئیس مهاجرین ولایت که یک دو دانه کمپل به ملت داده دیگه هیچ کس از حوادث ولایت در داد ما کسی نرسیده. خیر باشه متأثر هستیم قربان کنم خفه هستیم اما چطور کنیم چی راه حل داریم؟ هیچ دیگه صبر میخوام از قربان. سلام علیکم. خوب هستی؟ چی حال داری کاکای بخیر هستی؟ والا شکر شما خوب هستی؟ جانک جور است. ولی ما خواهمی تو است که همه سیل همه رقم کرده خانه را بیرن کرده چیزی که درایی بود هر چیز بود برده. مقصد هیچ کس به درد ما نخورده تبالی. از شما چی فامیل خویجه نبود کسی را خود نبرده؟ فامیل همیجه بود یک اتاق تعمیر زانو را او پر بود
دمو ایستاد بودیم خلاص یک خدا را یاد میکردیم دیگه کسی نبودی ما شما سری بام بودی ما در درون خانه بند مانده بودیم یعنی میال یعنی میبینی که سیل بود علی راسن سری خانه سوار شده اگر یک چک بارش بباره همیجا سیل میرسه باید که همی را غورسی کنه همی را جور کنه که همی خانه بیغم شود دیگه چه بگویم خب مقصد سروی خانه ما را میکنی یا نمیکنی خب مقصد همی گپی ماست هزار دفعه چرا نمیریم تصویرم میگیریم خواهش و عذر ما برای مردم ما برای کسایی که میبینن ما را همی بوده به می خاطر آمدیم که یک چهار نفر ببینن زود اقدام بکنن از طریق دوستایشان فامیلایشان مردم بیاید در اینجا خانه ها را ببینن خیر است اگر 10 رپا نمیتونن 5 رپا کمک کنن اگر به هر کس دم هر قسمت مساهم خود ادا بکنه یک چیز میشه همه سمت که میبینی و سو میبینی اما کلی متضرر شده از کو مردم میده و اینجا کمکار میگیره ولی ما هم یک کمک خو گرفتیم هم یک خیمه را ولی دیگه کمکش هم دیده باشیم نی پشتش دویده خدا بیته خیر باشه انشالله که یک چیزی شوه بخیر خدا مهربان با پروردگار خدا بسپاریم یعنی روزی رسانی مالاست از الله میطلبیم بشک خیر ببینی یعنی می تو میشدیم دیگه خدا نخواسته همین کلی ولایت بغلان ما میدادی چی میکردیم خب مقصد باید فکر شوه شکر کمی جانت جور است بله گفته خودت کلمی بغلانه که برات باید او که اگر تو را چیز میشه چیز نمیشه یعنی می مردکه اما الوادهش تا روزی مرگ از یادش نمیره اما ترس آفرینش اگر ما می بودم شاید ما بیخی از بین میرفتم امی اول تاب امی سیل کلش در خانه امام آمد جمع شده امی جماعت و نمو قرآن عظیم شان زورش بود که امی سیل 2 بوله کرد نصفی 600 شد نصفی 300 شد ما در بین ماندیم ولیکن بازم درون اتاق تا زانو غرق بودیم اتاقه را کلش دیگه بیران کدم و استاد که ما بودیم امو خانه خود ما که میششتیم اما نمانده که همی گلالیم درونیش حالا شو خی کجا می باشی باز؟ شو میریم دیگه جای میریم شو تیر کده نمیتونیم که خود خانه دیگه دو فامیلا یا هست اینجا قوم هست دیگه برو شکر کال خانه همو هست که شو هموجا میری میریم بخیر باشی خدا کمند نکنه توکل به خدا بخیر باشی اما سیل است که در اینجا آمده اونو بچه ها بازی میکنن بچه ها خوب هستی؟ بیایی تو جا بیایی نه این در منطقه تان آمدیم یک چای هم سلام نمیکنی ظالم خوب هستی؟ خوب هستی جور هستی بخیر هستی چطور که در سایه شیشته؟ از بیکاری ها خب تو بیا اینجا حالی ای اوه اما سیل است که آمده بودی چه رقم؟ چرا بی تربیه است؟ زیاد بازی میکنم میگم نکنید بازم بکنم نه حالا کسی که بازی میکنه خب بی تربیه نیست خب بازی میکنه بازی کار بد نیست خب مگم بازش زیاد خط است نه خاطر از او میگم که مریض میشن نه خاطر از او حال تو چی میکنی اینجا خب چی شده گفتی بگو گپتا بیا اینجا آفرین بیا بیا اینجا خوب بازی هم کردی دیگه ایشک جور هستی بخیر هستی او بچه روی تو چی کردی تو سفید شده در هوا پاکی واسه که بازی کنی شما دایش خب خیر باشه اینجا این طرف خو خرابی نکده خرابی اون طرف است دیگه کده خرابی و بالا کده اون قسمت بالا را برده ها بسیار کم خب بسیار کم مکتب پیری آفرین میشک تا چی یاد گرفتی در مکتب درس چی را یاد گرفتی کدام درسه بگو درس دری درس دری خب
آفرین قرآن کریم. آفرین آفرین. نام خدا. گرمی هم بعدی است که بچه ها رو گرم میکنم می دوام میندازه قیم کارم. آخ از این گرمیز گناه از وام نیست. خب مگم بچه ای رقم نکنین که باز مریض میشن. بیازو در این غم و درد و تشویش باز یک مریضی باز کلانا در خانه بیازو به تشویش از شما دگاه ما رو به تشویش میسازی. ها؟ زیاد چقرم است. زیاد چخورم است. خرقم کنه توان از کی بونه. همه ترس. لایم من. دین روز. خب تشکر. بخیر باشین. خوش باشین. آفرین. نام خدا. بچه خوب هستین کلتان. یعنی بچه منطقه کرکر بغلان. آفرین آفرین. بیاین که بریم اون طرف. اینی وسط دریاست. مستقیم کوه نهرین، ولسوالی نهرین. به من جالب است یک طرف خانه‌ای که آباد شده، یک طرف هم تپه. پرسان کردم گفتن این دریا عالم هم سطح خانه شده، این پایین بود. اما سوال در اینجا است برای من، خدا کنه من اشتباه نگویم، چطور مثلا این خانه قدر نزدیک دریا آباد شده؟ حالی سنگار که شما میبینین که آورده اینا را سیل آورده به این اندازه نبوده و راستی که بسیار زیاد خطرناک بوده. گپای ما که در ولسوالی برکه گفتم اینا خب بسیار خرد سنگاست. ما در ولسوالی برکه بسیار سنگای کلان کلان دیدیم، به حد قوی بوده که حتی یک برابر دو برابر قدم هم سنگای کلان کلانه در برکه آورده بود. این قسمت ها را ببینین اون نم او تا اونو قسمت ها هم مانده، اونو قسمت های دیوار اینجا را تازه سنگ گرفتن این قسمت ها را و دیوارایی را که تخریب کرده او طرف هم بالا از این دیوار است. این قسمت هایی را که تخریب کرده اون معلوم میشه. اما این برای کس دیگه در اینجا معلوم نیست که چطور مثلا در این نزدیک دریا حداقل یک 10 متر 20 متر 15 متر اگر فاصله می داشت باز ممکن کسی اینجا شهید نمیداد، ممکن کسی اینجا خسارتمند نمیشد. دیدم از این نظر من، خدا کنه من اشتباه نگویم. و هر صورت میخوایم برم به طرف پایین، اونو قسمت هم خبر وطندارای ما را بگیرم. بعد از او باز مستقیم تا میشیم به طرف بازار که اونجا هم گپایی داریم. خدا کمت نکنه. کجا بودی؟ ما خانه در این بالا است. در کجای بالا؟ خیرتیست؟ جان جور است؟ بخیر خیرتیست. بخیر آمده. قربان سرت. از کجا آمدی؟ از زمیرآباد. زمیرآباد. که شهرک بله. حالی کرکر زمیرآباد چقدر فرق داره؟ این کلش یک منطقه مربوط کرکر میشه. مربوط کرکر میشه. بله ها. خانه از شما دیگه در زمیرآباد است. بله ها سر. اون طرف راه و واز است، کدام مشکل خو نیست دیگه. مشکل خود سر تا سر است. نه یعنی از این روزی که سیل آمده ای راه واز است، کدام مشکل سنگ باز است، مگم سنگای بسیار کلان کلان است. آمده دیگه. خب تو هم که کم راه را واز کردن بس. بله ها سر. راه یک تایر موتر رو باز کردن دیگه کل سنگ. خیر باشه. چه خدمت کنیم؟ زنده و سلامت. خدای نه. آرام باش. غم آخر باشه. توکل بر خدا. خیر خدا باشه. برو با عزت باش. بخیر باشی. بسیار زیاد تشکر. سلام علیکم. قاری صاحب خوب هستی؟ بخیر هستی؟ جانک جور است؟ سلامت هستی؟ الحمدلله بخیر باش. قربانت. در این موتر چی را میارن از اونجا؟
شما هم میبینید خواه ما گفتم این گرمی و گندما اینجا پخته شده شالی پخال است دیگه چیز نیست شالی پخال است دیگه چیز نیست ها سعیس قاری صاحب بخیر تیر شد بخیر باشین. چیز کدام گپ قابل تشویش خو نیست ما خودم اچمم نابیناستم دیگه اقتصادم خیلی کمزور است دیگه وقت سیلم که داخل اولی دار آمده دیگه اتاق را کمی ضرر رسانده. خودت خود جور هستی الحمدلله. فامیل خوب است الحمدلله. با ضرر نرسیده نه دون ضرر نرسید. شکر که نرسیده. توکل ما به خدا. خوش باشی. خوش شدم از دیدنت. با عزت باشی. این سیل جر سیل ما میگفتیم پیشنهاد کنیم. همین جر سیل برد امرای وطندارای موجه قصه کردم کلگی پیشنهاد به حکومت گفت توکل ما به خدا که بخیر نتیجه بده. خیر ببینید. با عزت. به می خاطر آمدیم که ببینیم نه گپا مشکلات به گوش مسئولین برسانیم کسایی که کمک میکنه. سلام علیکم کاکا خوب هستی؟ چطور کی جره کندین؟ کاکا خوب هستی؟ جانک جور است؟ بیشی چرا خیستی از جایت؟ خیر است پروانه. بیشی که بسیار مرا گرمی کده والا. بیشی کاکا بیشی. والا بسیار گرمی است. من رقم گرمی را در بغلان صاحب خونمی مازرما اینمی تو گرمی تیز که میشه سیل میاره. اینا باز بارندگی گفت از گواه قاق شد جر سیل بردم پر. مازرما همی مای جوزاست. همی مای جوزا که از سیل زیاد نشه. چند سال دمی قری کرکر زندگی میکنی؟ ما صاحب اینا دی کرکر یگان 1 سال زندگی کردم. 1 سال؟ 1.5 سال. با جای ما ویژه لرخوی بود. از دوشیج آمدید؟ آه. کی در اینجا زیاد؟ انجینر صاحب. مهاجر شدیم در پاکستان. خب. یعنی یگان 5 ماه 6 ماه میشه که همینجا آمدیم صاحب یک بچه داریم ما 10-12 نفر هستیم صاحب چیزی خوردنی پیدا نمیشه. اما یک بچه ما میره ما خودی ما خواهی کار ماندیم بچه ما در بازار که میره میگم 100 روپه پیدا نمیکنم 50 پیدا نمیکنم 2.5-300 روپه خرچ است. یعنی تو گپا صاحب انجینر صاحب چند سال از اینجا زندگی میکنی؟ 12-13 سال میشه. 12-13 سال. همه تا سیل کرکر آمده بود تو؟ نه این سیل کس ندیده بود کرکر. خرابی نکرده بود. این سیل خود کرکر است. ما چندین بار در گزارشم گفتم از نهرین به این طرف آمده از اون موج خطا خورده باشد نهرین به نظرم یک استقامت از اینجا فلول نهرین اشکمش شیخ جلال ده یک خط و سیر است این باران همینطور رفته یا از او آمده یا از اسو فقط مستقیم این میکوره رفته. سعیس خیر باشه بسیار زله شدیم خدا خودش میدانه بهتر از ما خدا خودش رحم کنه از یک طرف بی خانه و بی روز میشه یک نفر و از طرف دیگه هفته و سوزان در کجا بشینی در کجا که زن فرزند باشی نمیفهم چه قسم بگویم رفتم کاکا خداحافظ رفتم خیر باشه خوش باشین خیر باشه غمت در تشویش آخر باشه زنده باشیم من میگم چیزی که رضای الله بوده خیر بده که زحمت میکشید فقط آمدیم که 4 تا گپ دلتان به مردم برسانیم خیر ببینید قربانتان با عزت باشین خدا کمتان را نگاه کنه خدا کمتان نکنه یک آفت است خداوند نگاه کنه با عزت باشین پناهتان به خدا تصویر میگیرین این میگیرم این مسجد است این مدرسه خب این مدرسه به خاطر بچه‌خوانی درسخوانی هست خب اینجا هم سیل در اومده پردوش اونجا هست این مدرسه است مدرسه است جای درس و تعلیم اینا از حالی است یاست جان بیا پیش خب یعنی کاسه و پتنوس و اینجا کاسه پتنوس دسترخوان این آنای خوش کم از امروز است امروز نوبت بالا کاورده سیل کامده همه تا مانده ناخورده مردم نانه که روز جمعه بعد از پیشین سیل کرد نه قاری صاحب بعد از پیشین نان میخوردن این حالت است اگر نصیب و قسمت کسی دو چیز
چی هستم دو چیز آدمی را کشد یکی آب و دانه یکی خاک گور. من نمیفهم که به زور دو چیز آدمی را کشد به زور. یکی آب و دانه یکی خاک گور. مگر آب و دانه کسی که بود هست؟ نبود نیست. او که نبود خب به از او از این مان ای که بود ولی هنوز هم نصیب قسمتش نبوده اینا که اینا نمو روز آورده شد ولی چند روز مگذر از سیل ولی اینا نمیجه مانده که نصیب و قسمتت نباشه زمین و آسمان بخوره نمیخوریش. اما تو یک چیز است نه؟ تصویرها را میبینن این منطقه پخته است خوب است که خامه نبوده کمی اونجا درس کده او رو خود سیل برده است هنوز هم سیل مانده ایجا زیادش کشیدین فقط هم پارچ کشیدیم دیگه یعنی مینان از میشه یک بالا بان لالا صد تشکر بخیر باش خیر باش قرآن کریم یه هم طفلایی هست که اینجا میان درس میخوانن با طرف خانه میرن پس اینجا میمونن با فردا که آمدن باز اینجا میگیرن همین که سیل آمد اون تو مان طفلا کلش چیز دیگه نمیگم چیزی که رضای الله باشه همون میشه بشک همون میشه اینی هم جر دیگه است نه دو تقسیم که شده از اون بالا که از اون طرف نارین که آمد اینی هم مسجد است نه مسجد قری کرکل اینی طرف مگر نسبت به اون طرف این طرف ضعیف بوده اصل سیل امو پیشتر خانه آورده بود از این خانه از بالا خانه آورده ایجم سیلش زیاد بوده ایجم طرف اون معلوم میشه که اونها را تخریب نکرد اگه زور می بود اونها را نمی سیلی که در کوچه آمده دم از زور بند کرده اونها باز اونو نمانده بالا سرایچه رو اونجا آوردن رسپون پرداز هم بسته کردن 20 نفر محکمش گرفت سرایچه بالا این طرف حکم میبرد اونمو شیجا کشیدن دیگه شفامی بردن خیلی گندگی شد اینجا آدم موترها را ما یگان ویدیوی کوتاه انداخته بودن در فیسبوک ها دیدم اینجا را چرا کندن این قسمت فوت کرده خواه فوت کرد بسته کرد سیل زد در روی سرک یعنی پل است اگه این پل بسته نمیشد او در روی سرک نمیرفت سیل کلان در زیر پل میرفت او که زیافه میکرد در سرک میبرد خو یعنی هر چیزی که کت خود آورد ایجا را بند کرد اگه این صاف می بود شاید قدر ضرر نمیرسن میرفت اما تا خانه مردم ولی نمیرفت یعنی پلچک بسته است او سیل زور شد او سیل که زور شد نماند در کرکر فرعی رختیایی مرکز خدا کن از این فاصله دور خواندم لوحه را مرکز صحی کرکر است کلینیک است خوب است کلینیک فعال است خوش شکر که فعال است دمی چند روز باید صحیح رسیدگی کرده باشند دیگه واقعا رسیدگی کرده بله خانه شان آباد هر چی که میخواستیم میداد دیگه دکترها آمد 24 ساعت فعال است دکترها آمد 24 ساعت همیشه بودن هر کسی مریض زخمی داشته باشه تازه‌وی شود بشک خانه شان آباد هر کسی که به اندازه خود سهم گرفت خانه پدرشان آباد خوش شدم از دیدنتان ولی در یک وقتی آمدیم که نتانستیم که یک دقیقه با شما بشینیم ولی دعا میکنم که همیشه لبخند به لبایتان باشه تشویش نداشته باشین ما شما کل ما از یک ملک هستیم تذکره کل ما از افغانستان است مقصد کل ما یک رقم هستیم کابل و تخار و پروان
این موضوع تو بیا لالا یک ایجا بیا کم ما مانده شده مگر اینا پیش میمدم بیا ایجا بیا ایگامش که بگیرید تخم بخوری بگیر از طرف ما میمان تخم ایجا خود دیگه چیز نیست دیگه بگیر اما تو دستت بگیر کاکای ما تخم بخوریم کل ما بگیر دیگه چیز خمیجا نیست بگیر دیگه همین نانم خورده باشی بخور امیر راجل که تقسیم که میجا حسابش کو بته کاکای ما بته بگی این از کجا بودی لالا از خانه چند تاش سودا کرده بود 20 دانه بود 20 دانه آورده بودی خب بگی که امروز یک دقیقه که تمام پیاده آمدن که مانده نشده باشن به اون کاکای ما 2 دانه بده 2 دانه بده ما بشه نه گپا نزنی نه خیر است اگر گوشت سیرام باشین باید بخورین یک دانه است انجینر صاحب بگی دیگه اینی رام بته که بگی دیگه کی بس بته نه این دخترک بته نام خدا تو دوتا بگی خیر است آفرین نام خدا خب تو هم گرفتی کلگی گرفت خب خدا کمتان نکنه با عزت باشین بچه ها ما هستم جای نمیرم خب این طرف ستا چین بیایی همین دستا بلند که یک دعا خو بکو بلند که دست کلتان بلند با شما کامیاب باشین رنگ سر زمان درست شما یک جای خط قومت یک دوای خیر دمان بکو کاکا جان یک دوای خیر میگه دمان بکو امیل آقا میگه خدا غم تشویش آخر داشته باشه پروردگار کریم آرام باشین رنگ سر زمان دراز بشه تا کامیاب باشین بخیر باشه چی کنیم صاحب میفهم که گوله گرفتیم باش یک توکل ما به خدا یک خداحافظی کنیم ای دیرش صاحب او آمدم تو ای دیرش او زده اما تو سلاح که رفتم معلوم نیست که کشار رفته و کشار نرفته خدا مهربان است توکل به خدا دیگه میفهمم که بشک قربان سرت میفهمم که شما از دیدن گزارش های ما از بغلان خیلی ناراحت میشید اما راه حل چیست بیایید در کنار مردم ما باشیم ببینیم چیزی که از سیل آمده برده از فرصت استفاده کنین دست سر دست گرفته نشین کسایی که توانش دارین در اینجا هستین در خارج هستین در کابل هستین در پروان هستین در هر گوشه افغانستان که زندگی میکنین در هر گوشه دنیا که هستین فامیلایتان رو پیدا کنین آدمای اعتمادی رو پیدا بکنین برشان زنگ بزنین به هر شکل و قسمی که برای شما آسان است ساده است قریه‌ای که متضرر شده یکیش کرکر است رسیدگی بکنین به اندازه توانتان من هنوزم به بغلان هستم جایی نمیرم اما فعلا خداحافظ